و از نشانه‌های ظهور پسر انسان این است که جمیع امت‌های زمین سینه زنی کنند. میگه یه جای درست میشه، همه امت‌ها روی زمین میان اونجا جمع میشن، شروع میکنن نوحه کردن و سینه زدن بر یه کسی. یا همه‌شونو میکشیم سر این داغ بزرگ. همه میان وسط. وقتی امام زمان عجل الله ظهور میفرمان 5 تا جمله کلیدی داره، 4 تاش با یا اهل العالم شروع میشه. یعنی مخاطب نه شیعه است نه سنیه نه مثلا کل مردم ها. یا اهل العالم. چی آقا جان چیه؟ ان جدی الحسین قتلوه عطشانا. خودش رو با جدش امام حسین معرفی میکنه، میفرماد من پسر همون حسینی هستم که اینطور سر بریدن، اینطور چه کردن. و جالب مردم دنیا میپذیرن سری و میشناسن ایشون. چرا؟ چون قبلش امام حسین رو میشناسن. یعنی یکی از فراهم شدن نشونه های در واقع اون اتفاق نزدیک ظهور اینه که مردم دنیا با نام امام حسین آشنا میشن. آشناس میگن حسین میشناسیم. آره. بعد وقتی هم میگه او را سر بریدن هیچ کی شک نمیکنه، چون به چشم خودشون سر بریدن و چیه؟ دیدن. از کی؟ از فرزندان همون یزید. حضرت فرمود مثلی لا یبایع مثله. یکی مثل من با یکی مثل یزید بیعت میکنه. یعنی اصلا صحبت امام حسین و یزید نیست، صحبت مثل امام حسین بودن و مثل یزید بودن. یعنی تو هر لحظه باید خودتو بسنجی، مختصات خودتو نسبت مرکز مختصات بسنجی. من الان کجام نکنه دارم زیر علم امام حسین سینه میزنم اما مثل یزیدم. صحبت اینه که میخوای شبیه کی بشی؟ شبیه خواست مردم یا شبیه خواست خدا؟